خب سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز در مورد مباحث پایه‌ای صحبت می‌کنیم. این که ما در سبک رفتارشناسی حرکت قیمت از چه ابزاری، از چه مفاهیمی استفاده می‌کنیم. ببینید بچه‌ها، ما وقتی که نمودار قیمت رو، این چارت رو باز می‌کنیم، اولین چیزی که می‌بینیم این نمودار قیمته. این نمودار خب از کندل‌های متفاوتی تشکیل شده. بنابراین اولین چیزی که باید یاد بگیریم اینه که انواع کندل رو بشناسیم. علاوه بر نمودار قیمت ما یک تایم فریم رو در اینجا داریم از ماهانه، هفتگی، روزانه، 4 ساعته، 1 ساعته و تایم های دیگه‌ای که در این قسمت وجود دارن. در قسمت دیگه ما ابزار رو داریم که با توجه به سبک‌های متفاوت از ابزارهای متفاوتی استفاده میشه. یه نفر از خط روند، از خطوط کانال استفاده میکنه، یه نفر از حمایت مقاومت و ما در سبک رفتارشناسی حرکت قیمت عمده ابزارهایی که استفاده میکنیم یکی همین فیبو ریتریسمنت که تنظیماتش رو برای خودمون تنظیم کردیم. ابزار دیگه بیشتر از حمایت مقاومت ها استفاده میکنیم، استاتیک و ابزار اندازه‌گیری طول حالا یک لگ حرکتی یا روند یا کندل ها. در قسمت دیگه ما اندیکاتور رو داریم. در سبک رفتارشناسی حرکت قیمت ما از اندیکاتور ATR استفاده میکنیم که میانگین نوسانات حرکت قیمت رو در هر تایم فریم به ما میده. به طور مثال در تایم فریم 4 ساعته ATR ما برابر با حدوداً 60 پیپه. یعنی هر کندل در تایم فریم 4 ساعته به طور میانگین 60 پیپ نوسان میکنه. این عدد در تایم فریم های متفاوت خب عدد متفاوتی رو نشون میده. در تایم فریم دیلی ما ATR 160 رو داریم، 162. یعنی هر کندل در تایم فریم دیلی به طور میانگین 160 پیپ نوسان میکنه. خب انواع کندل رو اگر بخوایم توضیح بدیم، ما کندل های استاندارد رو داریم، لانگ بار، اسپایک، اسپینینگ و مستر کندل. کندل استاندارد کندلیه که طولش برابر با 80 تا 120% ATR. در تایم فریم 4 ساعته‌ای که ما الان داخلش هستیم ATR ما چیزی حدود 60 پیپه. یعنی اگر کندلی بین 80 تا 120% 60 پیپ باشه یک کندل استاندارده، یعنی بین 40 تا 72 پیپ. به طور مثال ما یک کندل رو در تایم فریم 4 ساعته اندازه گیری میکنیم. به طور مثال این کندل که طولی برابر با 53 پیپ داره، این عددی بین 40 تا 72 تاست، یعنی یک کندل استاندارد. خب کندل لانگ بار کندلیه که بین 120% تا 250% ATR، یعنی چیزی بین 72 تا 150 پیپ. کندل اسپایک بیش از 250 پیپ و کندل اسپینینگ کندلیه که کمتر از 80% ATR. مستر کندل استانداردی که حداقل 80% بادی یا شادو داشته باشد. یعنی کندلی که 80 تا 120% ATR و حالا بدنش یا فول بادیه حداقل 80% یا فول شادوه. یک مثال از کندل لانگ بار اگر بخوایم بزنیم، این کندل رو با هم بررسی میکنیم. کندلی که طولش حدوداً 109 پیپه. 109 عددی بین 72 تا 150 است. بنابراین جزء دسته کندل های لانگ باره. این کندل یک کندل لانگ باره. کندل اسپایک، این کندل رو اگر اندازه بزنیم طولی برابر با 186 پیپ داره. این عدد بین بیشتر از 150 تاست، بنابراین یک کندل اسپایکه. و کندل های اسپینینگ هم که گفتیم کمتر از 80% ATR هم. به طور مثال این کندل رو اگر بخوایم اندازه بزنیم طولش برابر با 24 تاست، کمتر از 40 پیپه و یک کندل اسپینینگه. و کندل مستر کندل رو
کندل مستر کندل، مثلا این کندل طولی برابر با 72 پیپ داره که خب جزء دسته استانداردها هست. کندل استانداردی که 80% بادی یا شادو باشد. خب این کندل 80% بادیه، یعنی علاوه بر این که طولی برابر با 80 تا 120% ATR داره، 80%ش هم حداقل 80%ش هم بادیه، یعنی یک کندل مستره. انواع کندل رو به این صورت ما در سبک رفتارشناسی حرکت قیمت مشخص میکنیم. برای مشخص کردنش هم از این ابزار و عدد ATR استفاده میکنیم که در هر تایم فریم عدد متفاوتیه. ما از این کندل ها برای تشخیص پیوت ها استفاده میکنیم، برای تعیین لگ حرکتی، تایم فریم اون لگ و تایم سطوح هم میتونیم استفاده بکنیم. در جلسه بعدی انواع پیوت رو با هم دیگه بررسی میکنیم. الان شما این کندل ها رو مد نظر داشته باشین، انواع کندل رو در چارت برید بررسی کنید تا چشمتون عادت بکنه که سریعتر متوجه بشین هر کندل چه نوعی داره. به طور مثال این کندل یک کندل اسپایک باید باشه، ببینید طولش 208 است. 208 بیشتر از 150 است، بنابراین یک کندل اسپایکه. یا این کندل یک کندل استاندارده، این کندل اسپینینگه، این کندل استاندارده، این کندل لانگه که با هم بررسی کردیم، این کندل دوباره یک کندل لانگ باره، این کندل یک کندل اسپایکه. یک خلاصه ای داشته باشیم. ما در این جلسه گفتیم که نمودار قیمت از کندل ها تشکیل شده. ما باید کندل ها رو بشناسیم. برای شناخت کندل ها ما از اندیکاتور ATR استفاده می کنیم که در هر تایم فریم عدد متفاوتی رو نشون میده. برای اندازه‌گیری طول کندل ها ما از این ابزار استفاده می کنیم و دیگر هیچ. امیدوارم که نکات خوبی بوده باشه. اگر ارتباط برقرار کردین با این نوع تحلیل، با این نوع مباحث آموزشی، از ما حمایت کنید، سابسکرایب کنید. این داستانا چی است که میگن دوستان، دنبال کنید، به دوستانتون معرفی کنید. خوشحال میشیم. ممنون از شما و خدا نگهدار تا جلسه بعدی که در مورد پیوت ها صحبت میکنیم.